در یک خانواده متوسط با فرهنگ که دوست داشتن کارهای هنری را متولد شدیم. از خود کابل هستیم. خرد بودیم 104 مکتب، چون قدر بیرون نمی رفتیم، همراه مردم سرکار نداشتیم، تنها بودیم. به مو خاطر رو به نقاشی کارهای هنری آوردیم و چون اقتصاد ما خوب نبود نمیتونستیم که کورس را بریم. از روی مجلات، از روی عکسایی را خرد می بود میگرفتیم، کلانتر می ساختیم، در این کاغذها کلان کار میکردیم. بعد از او دوباره آمدیم بخش مجسمه را ادامه دادیم. همچنان در جریان پنتون خودم در یک گروهی بودیم به نام آرتلورس، اونجا در دیوالا نقاشی میکنیم. اتفاقات بعدم افتاده، تقریبا یک 60-70 نفر یک تیمی بودیم، دخترها و بچه ها. همگی ما یک جا میشیم در روی دیوالا نقاشی میکردیم و پیام ها رو میرسوندیم به مردم. هم شهر زیبا میشد، هم پیام میرسید. درد به درمان ما را هیچ کس درمان نکرد. هر کی آمد درد داد اما کسی درمان نشد. هر کی آمد درد داد. جنگایی که در افغانستان پیش آمد، البته جنگ‌های طالبان، او وقت ما رفتیم از کابل به مزار شریف زندگی میکردیم. بعداً وقت جنگ شدت گرفت مهاجر شدیم به پاکستان و مکتب ما در پاکستان تمام کردم، در مکتب لیسه عالی خراسان. و بعداً به خاطر ادامه تحصیل چون آرامی هم شده بود افغانستان آمدم. دمی آمدن ما به افغانستان خانواده ما هم از ما جدا شد و رفتن به استرالیا. فعلا نیم خانواده ما در استرالیا است و برادر بزرگم در ایران است. هر کی آمد درد داد اما کسی 95 که ما تولد شدیم، سال 95 در از امو تاریخ دقیقاً یک سال قبل از تولد ما طالبا وقتی داخل افغانستان شدن، تاریخ سیاه افغانستان، تاریخ بدبختی های افغانستان، تاریخ جنگ های داخلی افغانستان شروع شد که اسم بدبختی را بر ما مردم افغانستان داد. نیمه شب ساعت 3 بجه شب یا شاید ساعت 2:30 بجه شب بود، مادر آمد ما را بیدار کرد. بسیار به یک شتی خواست، بسیار به یک ترس و همه خواست بیدار کرد. همه بیدار شوی که میریم به طرف کابل، چون جنگ شد و طالب آمد. بعدش در از امو ایام که مدت شاید 120 کیلومتر از کوپیسا تا به نجراب و تگاب و بالاخره به کابل میرسیدیم، پای پیاده رفتیم. خب البته من 4 سال رژیسوری درس خواندم در فیلم و یک مدت کوتاه یک مستر کلاس در کره جنوبی به حیث نوار بردار یا فیلم برداری خواندم. و سال 2017 از کره برگشتم و به حیث بیشتر وقتا به حیث فیلم بردار در شبکه‌های مختلف مثل دیسکاوری، BBC، الجزیره به حیث فریلنسر کار میکردم. به اونا ما از داخل افغانستان مواد تهیه میکردیم، مستند میساختیم، دوباره برای اونا تحویل میدادیم. برای گروه های کلان ایجادی، برای گروه های فیلم برداری کلان، مثلا جشنواره ها که داخل افغانستان مثلا برگزار میشد یا فیلم ها ساخته میشد، ما معمولا میرفتم با اونا به حیث از اینکه برم کار آموز باشم، از اونا یک چیز یاد بگیرم. بیشتر وقتا با اونا کار میکردم همین خیل. بعد از اینکه با یک سلسله تجربات کسب کردم، آشنا پیدا کردم، رابطه‌ام خوب شد. بعد از اون ما باعث فیلمساز آزاد و کار پروژه میکردیم، مثلا پروژه میگرفتیم و میساختیم. و در این مسیر که پندمیک بود سال 2020
ما یک پروژه خیلی کلان زیر نام صدای زنان افغانستان با دو تا کشور، یکی آلمان بود یکی ایران بود، از افغانستان ما انتخاب شده بودم که با اینا همکاری بکنم. ما میخواستیم صدای زنان افغانستان مثلا به گوش جهانیان برسانم. با اونا کار کردیم و دوباره پروژه همگی رفتن در کشورهای خود. ما آمدیم تاجیکستان و نمیدونم خوشبختانه بگویم یا بدبختانه بگویم که بعد از اینکه ما آمدم آخرین پرواز بودم که ما آمدم این طرف. بعدش پروازها محکم شد، پروازها دیگر نبود و 15 روز بعدش کابل سقوط کرد. مشکلاتی که به ما پیش آمد سبب شد که ما اینجا آمدم. خب من نام شخص خاص را گرفته یا کسی را متهم نمی کنم، اما در یکی از برنامه‌های رقابتی موسیقی اشتراک کرده بودیم که میخواستن به توطئه و یا پروپاگاندایی که علیه ما تنظیم کرده بودن، از قبل البته تنظیم شده بود دیگه، میخواستن که ما از نظر مردم و علاقمندای خود بفتم و فکر میکردم که امن نیستم، در جای امن نیستم. خب بعد انتخاب کردم که بیایم به کشور دوست و همزبان و هم فرهنگ تاجیکستان. یک شب من بیرون بودم، دفتر یک دوست دیگه بودیم کار میکنیم که پشت خانه ما آمده بود امی نفرهای طالبا اخطار داده بودن. یک شب بعدم خود چیز نگفت من، خدا ببخشه دیگه بار که آمده بودن مستقیم سر دیوال خود انداختن به قصد کشتن ما دیگه رای نیافتیم. با سر از وام یک چند بار ما اخطار شنیدیم دیگه کشور نزدیک نظر آمد به جز از تاجیکستان، چون هم لسانم بود، یک کشور متفاوت و هم فرهنگ، هم زبان، هم مرز ما. بعدش هم فعالیت های فرهنگی ما به سطح افغانستان به پیش رفت و مدت یک سال یا 1.5 سالی که فعالیت ما به پیش رفت، بعدش توسط دشمنان کرد افغانستان، دشمنایی که نمیخواستن که اصلا روشنی از علم و دانش ببینن، برای ما تهدید مرگ شدن، ما را تهدید به مرگ کردن. از هم قطارها و هم صنف‌های فکری ما که داشتیم، از جمله یما سیاوش شهید رای آزادی برای جوانا شد، شهیدی که واقعا سنگ چوب افغانستان بر از او اشک ریخت و مادر که نمونه چراغ امید زندگی ماست، نمونه ای که باید هر لحظه نفسش دم حیات داشته باشه و ما از برکت از او راحتی بکشیم. ما را قسم داد، ما را وادار به این کرد که ما باید ترک وطن بکنیم. وقتی داشت طیاره در حال پرواز بود و جدا شدن از زمین، همزمان من فکر میکردم پوست وجود من از جانم جدا میشه. اما وقتی که در میدان طیاره میدان هوایی تاجیکستان نشست کردیم و ما از دروازه بیرون شدم، تمام مردم ما را میشناختن و بسیار پیشبیای خوب کردن و واقعا ما یک انتظار و یک حالت نداشتم. از هر طرف مردم آمدن و غیر از اینکه تصویرگیری و صورتگیری و عکس برداری بودن، بسیار محبت کردن امروز. ما فقط آوازخوان‌های تاجیکستان میشناختم. وقتی خواستم بیاید تاجیکستان گفتم که بیم از محیطش آشنا شوم ببینم. بعد من زیاد در اینترنت سرچ میکردم، همین باعث شد که هیچ وقت امید خود از دست ندادم. آدم‌ها رو نمیشناختم، با محیط آشنا نبودم، یگان نفر نمیشناختم. ما همیشه خانه بودم. حتی اگر یک تا فیلمساز تاجیکی میشناختم، در یک روز حتی آشنا میشدم از طریق صفحه مجازی، ما اینقدر خوشحال می شدم که یک کسی هست که میتونم برم حداقل باش یک ساعت بشینم کار نکنم، بشینم باش راجع به هنر گپ بزنم.
مدت یک ماهی که با می سختی روزگار گذشت و بالاخره یکی از عید رمضان آمد و با جمله از بچهای افغانستانی ما بس چکر آمده بودیم شب. وقتی که نزد کتابخانه ملی تاجیکستان نشستیم و ما به طرف ساختمان سعی کردم، بسیار ساختمان عجایبی به شکل کتاب، به شکل فرهنگی در نظرم خورد، دیدگاهم خورد. جای خودم پیدا کردم که ما باید کجا برم. بعدش هر هفته مدت 3 روز یا 4 روزی می آمدم به کتابخانه، کتاب‌های فرهنگی و اجتماعی را مطالعه می کردم، لذت می بردم. و یک باید اصلا یک آدم در یک دیاری که اصلا ما اگر بگویم دیار مسافرت باشه، دیار مسافرت برای من نبود، چون یک کشوری بود که به نام تاجیکستان، کشور هم نژاد و هم فکر و هم مفکوره ما بود. در اینجا آمدیم ولیکن بازم بالاخره از فامیل، از دامن مادر وقتی که آدم دور باشه خسته میشه. البته قبل از طالبان بیاید 6 ماه قبل از طالبان ما اینجا آمده بودیم. 1-2 ماه بعدش اینجا بلد شدم، یک ذره خواستم گالری رو بسازم. گالری رو ساختیم، کارهای هنری انجام دادیم. آمدن مردم اول یک کمک بعضی مامانت تا چون ما در بیرون نقاشی میکنن در روی سنگ، در روی کار چیزای بیکاره بود به خاطر ویروس کرونا. بعضی چیزا ساختیم که مردم متوجه باشن، ماسک استفاده کنن. از این نگاه بسیار زیاد خرسند هستم، خوش هستم و سپاسگزاری میکنم از مردم تاجیکستان که ما مهاجر هستیم، در کشور خود آزادی را نداشتیم، آرام نبودیم. ای که مردم تاجیک ما خیلی مردم مهربان و دوست داشتنی هستن. واقعا بر ما بسیار مهر ورزیدن و محبت کردن و مهمان نوازی کردن. بعد همین بود که در اینجا اینی حدود 2 سال است که زندگی میکنم و خیلی خوش میگذره. فکر میکردم که ما قرضدار شدیم و باز هم یک فکر در ذهنم خطور کرد که اگر ما یک آهنگ آماده بسازم و تا باشه، البته جبران که نمیشه، بتونم یک سپاسگزاری بکنم از محبت ها و مهمان نوازیشان. سلام من به خلق تاجیکستان، به هر شخصی که دارد نور ایمان. سلام من به خلق تاجیکستان، به هر شخصی که دارد نور ایمان. آخرین کار ما بایس نوار بردار در یک سریال 10 قسمته بود که از دوستای فیلمساز خوب ما از کانیبالان بودن که اونا می ساختن فیلم. ما هم رفتم در تیم با هم یک فکر می‌کنم با هم یک تیم خوب شدیم و یک کار خوب انجام دادیم و خیلی چیز آموختم از کار مشترک با بچه‌های فیلمساز تاجیکستان. دور بودن از مادر وطن و از خانواده و دوست و رفیق و خویش قوم آدم زنده به گور کردن است. واقعا خیلی سخت میگذره وقتی که خبر از وطن میشنویم، خبر از خویش قوم و دوست و رفیق میشنویم که در حالت بد قرار دارن و از دست ما چیزی نمیآید. خیلی سخت میگذره، بسیار زیاد. به احساسات میاریم، مادر دلگرمی میتیم، پدر دلگرمی میتیم. خیر به ما سخت نیست، میگذره و بالاخره روزگار میگذره، ولیکن سخت است. دیار مسافرت، بالاخره دیار مسافرت است. نفس کشیدن در کشور دیگه، در خاک دیگه خیلی سخت است. دور از مادر، دور از وطن. اصلا که ما در اینجا زندگی میکنیم، ما در اینجا که وقتی در یک کشور خارج از افغانستان تا آمدیم پناه آوردیم، هر لحظه ما سخت و نفسگیر است، ولیکن بازم میفهمیم که بودن ما در اینجا تهدید برای خانواده ما، برای دوستای ما در افغانستان است. درد بی‌وطنی را ما و باعث مهاجر در یک جای زندگی کردن، بیان کردنش از زبان ما عاجزی میکنم، نمیتونم چی کنم بیان کنم. گاهی وقت دلم درد میکنه، فقط قلم میگیرم، رنگ میگیرم، هرچی در ذهنم کار میکنم، میخوایم بیان کنم. برای اینکه آدمایی که در خط 5 در گروه 4 خط نیست، یک جای دیگه زندگی میکنن.
یک مقدار از بالاتر میبینن فضا را. من همیشه با این باور بودم بتونه که یک هنرمند یک جامعه را به یک سمت سوق بده، به یک طرف هدایت بکنه. بعد ما همیشه فکر میکردیم که هر کسی که برای من همه چیز میگن همیشه دروغه. یک روز قبل با یکی از دوستای خاصم صحبت کردم، مجرد بود. گفتم چه وقتی عروسی میکنی؟ اولین سوالش به من بود که حالا کجا راحتی روزگار زندگی برای من مواجه است که من اگر عروسی کنم دختری را در عقد نکاح خود بگیرم، او را در راحتی بگیرم. هر بچی از افغانستان اگر امی سوال کنه امی پاسخش هست بر شما که وقتش نیست. خانه‌دار شدن هدف داشتم. در می وقت آمدن ما این طرف من هدف داشتم که ازدواج کنم، اما اتفاقاتی که پیش آمد مانع شد. خیر حالی هم فکر کنم یگان تا میگه از 100 گلت یک گلت نشکفته. انشالله که خداوند وقتش تعیین کرده باشه، انشالله که خانه دارم خواهد شدیم. امید آرزوی خاص ندارم برای فعلا، چون درد عجیب از در قلبم بیان کردن نمیتونم، نه با خانواده‌ام نه با دوستا با هیچ کس. گاهی وقت بعضی دردها می باشه در قلب فقط جای بیتی و از بین رفتن انسان در زیر خاک هم دفن شه بهتر است. فکر میکنم شاید سخت‌ترین کار داخل زندگی من این باشه که من یک روز از تاجیکستان برم و این همه دوستای خوب پیدا کردم داخل تاجیکستان و این همه کارهای خوب دارم، کارهای مشترک انجام بدم داخل تاجیکستان. فکر میکنم اینقدر که من از کابل آمدم تاجیکستان ناراحت نبودم که حالا تصور میکنم که مگر روز از اینجا برم جای دیگه و اونقدر شاید ناراحت باشم. یعنی کاسارایی که طالبا از بین بردن میخوایم کلش مستقیم لایف در پشتی کلگی کار کنیم. اگر شما چیز از بین میبرین، ولی امروز اگر ما بخشای مختلف کار دیم به تنهایی خود همگیش دوباره میسازیم متفاوتر، همگیش اگر در دیگه کشور آمدیم. در مریضی، در ناکسی، در مریضی یا وقتایی که آدم بسیار خسته و ضیق می باشه، در هر حالت و همراهیم بوده. شاید او اگر نمی بود فهیم فنا نمی بود. شاید دیگه صدای کس نمیشنیدین به نام فهیم فنا. واقعا دوست و همدم و یار ما همو موسیقی و همو ارمنیم بوده. درد به درمان ما را هیچ کس درمان نکرد. هر کی آمد درد داد اما کسی درمان نشد. هر کی آمد درد داد اما کسی درمان نشد. ساختم چون لاله زاره دشت و داغه تشنگی. ابر از جا بر نخواست و نم نمه باران نشد. ابر از جا بر نخواست و نم نمه باران نشد. آزمودن در دیارم هر نوع افزار جنگ. سرزمین دیگره چون ملک ما ایران نشد.